وقتی دنبال یه کار جدید میگردیم، شرایط زندگی بیشتر اوقات ما رو مجبور میکنه پول رو تو اولویت قرار بدیم. حقوق بالا باشه، پاداش خوب یا مزایای جذاب. اینکه فکر کنیم حقوق بهتر زندگی رو بهتر میکنه ساده است، ولی خب همیشه هم اینجوری پیش نمیره. اگه فقط روی عدد حقوق تمرکز کنیم، اون موقع است که یه فاکتور گنده رو که ممکنه باعث موفقیت یا شکست ما تو شرکت بشه رو کنار گذاشتیم. فرهنگ کاری اون شرکت. یه شرکت با یه فرهنگ سمی میتونه کل انرژیتون رو بگیره، سلامت روان براتون نذاره و حتی به شغلتون تو آینده هم آسیب بزنه. سلام، من پیمان هستم و امروز میخوام در مورد این صحبت کنم که چرا فرهنگ شرکت باید اولویت اصلیمون موقع انتخاب باشه، حتی بالاتر از یه حقوق خیلی جذاب. اول از همه بگم هدف اصلا این نیست که هر چقدر هم کم حقوق دادن اوکیه. این خودش نقض یه کالچر درست درمونه. حرف اینه که در کنار درآمد خوب بتونیم از کار کردن هم لذت ببریم. واسه این که حالا بحث رو جلو ببریم، در مورد 3 مشکل میخوام صحبت کنم. یک، چرا فقط روی حقوق تمرکز کردن عملاً به ضررمون تموم میشه؟ چرا فرهنگ کاری بد به ضرر شرکت هاست، مخصوصاً حالا واسه جیب خودشون؟ و چرا برن اوت مشکلی بزرگتر از چیزیه که فکرشو میکنیم؟ خوبه؟ پس لایک و سابسکرایب و زنگوله و این چیزا تا بریم واسه ادامه ویدیو. ولی قبلش اسپانسر این ویدیو پادکست رادیو باگه. رادیو باگ پادکستیه تو حوزه تست و کیفیت نرم افزار که سعی میکنه تجربه آدما تو این حوزه رو با همه به اشتراک بذاره. اگه به مباحث تست و حالا کلا کیفیت یه نرم افزار علاقه دارید، کانال یوتیوب پادکست رادیو باگ رو دنبال کنید. جهت شفاف سازی اینم بگم، من برای این تبلیغ یه دونه پیتزا گرفتم. همینقدر ارزون، سریع هم غذا خرج میشم. چرا برگر تو هارلمو نگرفتم؟ پس پیتزا که همینجا بود که. خب اول بیاین در مورد این صحبت کنیم که چرا وقتی نگاهمون فقط به حقوقه، آخرش خودمون ضرر میکنیم. اگه هدف اصلیتون اینه که بالاترین حقوق ممکن رو بگیرین، اون موقع شاید براتون تشخیص رد فلگ ها تو محیط شرکت سخت‌تر هم بشه. یه چیزایی مثل مدیریت غلط، ددلاین‌های عجیب غریب یا حالا جلسات بیش از حد و بی سر و ته. اولش شاید خودتون هم راضی کنید که آقا به پولش میارزه، ولی استرس و استرابی که اینجور محیطا با خودشون دارن، زودتر از چیزی که فکر میکنی یقتون رو میگیرن. اینکه همیشه سر کار تحت فشار باشین فقط اثرش رو تو خروجی کارتون نمیذاره، زندگی شخصیتون رو هم به هم میریزه، خوابتون رو هم مختل میکنه. حالا تو دراز مدت میتونید منتظر افسردگی حالا یا خدای نکرده بیماری‌های دیگه هم باشین. حالا یه روز میگین دیگه به اینجام رسیده، بعدشی از این شرکت میرین یه شرکت دیگه که همین حقوق بده. باز اگه شرکت جدید هم همین فرهنگ کاری رو داشت، دوباره همین آشه و همین کاسه، دوباره چند ماه دووم میارین، بعدم شرکت بعدی. اون وقتی که حالا بیشتر از یادگیری و پیشرفت تو محل کار فعلیتون یه جورایی واسه آپدیت رزومه دارین وقت میذارین. همینجوری مجانی هم نیست این تغییرات. اعتماد به نفستون آسیب میبینه، کانکشناتون رو ممکنه از دست بدین و حس بد این که هی دارین از اول شروع میکنین. جدا از اینو، به نظرتون شرکت ها دوست دارن رزومه کسی رو ببینن که هر 6-7 ماه کار عوض کرده؟ واقعا فکر نکنم. خیلی هم ساده است که خودتون رو مقصر بدونید واسه اینکه نتونستین سازگار بشین تو فرهنگ سمی اون شرکت و شاید فکر کنین من به اندازه کافی خوب نیستم. مثلا اعتماد به نفسی میمونه که خرج پیدا کردن کار بعدی کنین. واقعا هم شما بد نیستین، فقط توی محیطی گیر کردین که ساپورت درست حسابی ازتون نداشته. فرهنگ شرکت کلا یه کار داره، اونم اینی که به شما حس احترام، شنیده شدن و مفید بودن بده. حالا بیایم ببینیم این فرهنگ بد به خود شرکت چه آسیبی میزنه و چقدر براشون خرج برمیداره. شرکتایی که فکر میکنن با تصمیمای غلطشون یه خورده پول کمتری خرج کردن، معمولا تو آینده بیشتر از جیبشون میره تا همین آسیبا رو رفع کنن. ترک نیروهای خوب، برن اوت و تصویر بدی هم که ازشون تو حالا دید عموم به عنوان شرکت بد ساخته میشه، آخرش بیچارهشون میکنه. شاید حالا سرمایه گذاری رو آموزش یا سلامت کارمندامون به نظر هزینه بیاد، ولی شرکتایی که چشمشون رو روی اینجور چیزا میبندن بیشتر از این عددها ضرر میکنن. شرکتی که محیط خوبی نداره هم روزهای بیشتری رو به عنوان
استعلاجی میبینه از طرف کارمنداش، هم انگیزه کمتری ایجاد میکنه، هم حالا به طور کلی اعضای تیم کمتر با هم جور میشن. این رو حتما دیدین که جایگزینی نیرویی که جدا میشه معمولا 2 برابر حقوق یه ماهش برای خود شرکت هزینه ایجاد میکنه. حالا پروداکتیویتی شرکت چه ضربه‌ای خورده این وسط بمانه. بودجه شرکت هم محدود دیگه، حالا چقدر توان مقابله داره. مسئله بعدی این که اگه یه شرکت به سلامت تیم و اعضاش اهمیت نده، برن‌اوت با کله میاد سراغشون. وقتی هم اومد همین اعضا حالا یا استعفا میدن یا سرخود کار میکنن یا کیفیت کارشون میاد پایین و حالا گاهی اوقات یه تصمیماتی میگیرن که هزینه زیادی رو به خود شرکت تحمیل میکنه. خبرش هم میده سایت‌های مختلف و تلگرام و حالا شرکت این دفعه باید تازه بیشتر هم خرج کنه که نیروی جایگزین رو راضی کنه. والا به خدا ما خوبیم. ولی واقعا مشکل اصلی حل شده؟ فرهنگ که همونه. و اما مشکل سوم برن‌اوت و قبول کنین هست، واقعی تر از مستند. برن‌اوت یا همون فرسودگی شغلی که خب ترجیح میدم از اینجا ترجمهش نگم، همینجوری توی یک هفته ظاهر نمیشه. این قضیه تو طول ماه‌ها رو هم تلمبار میشه و شما رو توی حالت فقط زنده بودن نگه میداره. فقط آمار کشورهای مختلف رو ببینید حساب دستتون میاد. تو آمریکا حدود 52% کارمندا میگن یه زمانای احساس برن‌اوت دارن. مشکلات مربوط به استرس و اضطراب سالانه 300 میلیارد دلار به شرکت‌های آمریکایی خسارت میزنه. منم نمیگم، این رقم تو انگلستان بیش از 45 میلیارد پونده، مخصوصا با ساپورتی که سیستم برای ترک کار با حقوق و تراپی دارن. هزینه زیادی هم به سیستم درمانشون تحمیل میکنه. تو اروپا هم همین داستانه و حالا این رقم حدود 240 میلیارد یورو رو نشون میده. همینی هم که گفتم میلیارد بودا. حالا ممکنه بین کشورهای مختلف تو اتحادیه اروپا شرایط فرق کنه، ولی همه آدمیم و برن‌اوت برای هممون هست. یه مشکل بزرگ دیگه هم اینه که برگشتن از برن‌اوت زمان بره. بحث یه آخر هفته و یه خورده بیشتر بخوابم و یا یه سفر کوچیک برم نیست. ماها زمان نیازه. شاید باید لایف استایل رو عوض کنیم و واقعیتش بدون ساپورت خوبم تقریبا ممکن نیست. برای شرکت ها بسته به قانون حمایت ها میتونه فرق کنه. حالا چقدر کار کنی یا با حقوق مدت بیشتری استراحت کنی و حتی کمک مستقیم که از اون شرایط بگذری. در مورد هلند که خودم هستم بخوام بگم، شما اگه خدای نکرده دچار برن‌اوت بشین میتونین با پزشک شرکت صحبت کنین که شخصی خارج از خود شرکته و حرف شما رو هم نمیبره بذاره کف دست شرکت. اگه نیاز باشه به شرکت میگه شما نیاز به استراحت دارین و از اونجاست که فرایند درمان شروع میشه. اگه نیاز تراپیست براتون پیدا میکنن و تا جایی که میدونم تا 2 سال شرکت باید حداقل 70% حقوقتون رو بده. حتی حالا بسته به سایز شرکت محدودیت‌های خودش رو تو استخدام یکی به جاتون هم پیدا میکنه. خود فرایند برگشتن به کار هم جزئیاتی داره که اگه دوست داشته باشین کامنت کنید و من یه ویدیو کامل در مورد برن‌اوت و کلاً سلامت کار در هلند براش ثبت میکنم. حالا که مشکلات و ضرر رو دیدیم، ببینیم یه شرکت خوب چجوری باشه میارزه. واقعاً به قضیه نگاه کنم پول مهمه، زندگی هممون خرج داره، چیزای زیادی هم هست که دوست داریم بهش برسیم. قرارم نیست به قول خودمون فدای یه شرکت کنیم تا یه عدد خوب بیاد تو زندگیمون. حالا فرض کنیم یه شرکتی پیدا شد، عدد قابل قبولی بهت میده، دیگه تو اون شرکت باید دنبال چی گشت؟ به نظر من اول اینکه یه شرکت خوب از قبل واسه سلامت اعضاش برنامه داره، واسه بالانس کار و زندگیشون ارزش قائله و این حس رو ایجاد میکنه که همه توی قایق هستیم، همه با هم خوشحالتر و حالا سالمتریم. نتیجهش رو کجا میبینی؟ اعضای تیم مدت زمان بیشتری اونجا موندن و ایده‌های بیشتری تو اون محیط مطرح میشه. چرا؟ چون محیط شرکت به اعضا احساس امنیت بیشتری میده. اون موقع است که اعضا دوست دارن بمونن و حتی کار بهتری هم تحویل بدن. منظورم سال بیشتریه، نه حالا ساعت بیشتری در روز. دوم اینکه شرکت پاداشو گذاشته برای رفتار درست که باعث بهتر شدن تیم میشه، مثل منتورینگ بقیه، داوطلب شدن برای کارهای مختلف و حتی حالا برنامه‌ریزی فعالیت‌های تیمی. اگه واقعا فقط تعداد فروش یا حالا مثلا PR بسته شده، تعداد خط کد و میشماری،
مسیرت غلطه و یه جوری میفتی توی یه چرخه‌ای که همین قبل‌تر گفتم. سوم، شفاف نگه داشتن فضاست. هیچکی دوست نداره تو تاریکی مطلق باشه و کار کنه. یه جایی که نمیدونی چه خبره، نمیدونی کجا میره. یه خورده بحث حقوق و پیشرفت و اینکه تصمیمات چه جوری گرفته میشه رو شفافتر کنین باشون و اونا هم اعتماد بیشتری بهتون خواهند داشت. اینجوری اگه اونا هم مشکلی ببینن با همون اعتماد بیشتر پیشتون میان قبل از اینکه مشکل از کنترل خارج بشه. شفافیت هم بساط شایعه و غیبت هم که سم هر تیمیه رو جمع میکنه. چهارم و آخرم این که یه فرهنگ سالم اهداف درست درمونی داره که واقعا میشه بهش رسید. اینکه منو مجبور کنی 12 ساعت در روز کار کنم تا به ددلاین برسم، اسمش واقعا قهرمان بازی نیست، با سر تو چاه برناوت رفتنه. بعد من برناوت بشم ضررشو کی میبینه؟ جفتمون. شما هدف درست تعیین کن، حواست به انرژی و استراحت تیمت باشه، تمام سال از همشون نتیجه تحویل بگیر. واقعا وقتی به کالچر یه شرکت نگاه میکنی میبینی همینی که شرکت رو پیش میبره. فرق این که بچه ها دوست دارن شنبه حالا یا دوشنبه سر کار حاضر بشن یا به زور اومدن. ساپورت خوب یه شرکت خودش سلامت تیم رو حفظ میکنه، باعث ایجاد ثبات میشه و پیشرفت اعضای تیم هم به چشم میاد اون موقع. از اون طرف یه فضای سمی با هر چقدر پولی که بخواد بده هم به شما آسیب میزنه هم به خودش. اگه دنبال کار میگردین خیلی مهمه که یه خورده اون طرفتر عدد و رقم رو هم ببینید. اگه میتونین به کسایی که الان تو اون شرکت کار میکنن پیام بدین، باشون صحبت کنین یا دنبال نقد و بررسی‌های اون شرکت تو لینکدین و توییتر و سایت ها بگردین. اگر هم الان جایی کار میکنین که ازش دارین لذت میبرین بدون اینکه خوش شانس بودین و تا جایی که میشه استفادهشو ببرین. و آخر اگر هم مدیری هستید که نقش رهبری توی شرکت رو دارید، بدونین که سرمایه گذاری رو آدم ها و ساخت محیط مثبت و سالم بیشتر از اون چیزی که فکر میکنید براتون آورده داره. انشاء امروز هم ختم بخیر شد. واقعا امیدوارم حرفای مفید زده باشم و شاید حداقل تو گوش یه عده هم رفته باشه. اگه اینجوری بوده شاید این 2 ویدیو هم به درتون بخوره. فعلا